بسم الله الرحمن الرحیم. بسیار یک بهترین موسم است و یک کلان خوبصورت پارک در قم همیشه کد بچه‌مو اینجی مای کد خانواده مای بسیار زبردست و خوبصورت است. کاش در کویته هم امیتر پارک مو بودک و امیتر تفریگاه مو بود سی و مردم از مو انجوای میکردن و او تنشنی که مردم از مو از کشت و کشتار چند سال بال کردن اونها آهسته آهسته دور میشد. لیکن یک مسئله که بسیار مهم در نظر و ما او امروز که چمو شیر کنم او امیه که در کویته خاصن دلمدار رود پارک کم است و اصلا پارک نیه طرف دیم مورن خشک است. वो माल के शायद माँ नज़र आजमाई कि 5 साल बाद 6 साल बाद या 10 साल बाद हद अक्सर शी आर्मी करता वो बंद कने व बरेज मोदी गे उतर एगो जाय इंजॉय वाला चीज़ाना बाशा नौडुगम के बाज़ औक़ात वाक़यात मुश्न पश्तूनहा अफ़गाना मसाइल इजात मनन कि उनजम जाय सेफ नहीं इस्ता व बेजाबी व बद हाली के उधर जाय खुब भी माना कि बाज़िया उनजी मोरा बजाय बराई तफरी बराई अयाशी मोरन लिज़ा एक मसला व इशूज़ की मसले अलमदार रोड की तरफ से इंसान तवज्जो करना बायद सरबराहान तवज्जो करना पैसादारा तवज्जो करना मुखैर अफराद तवज्जो करना उन्हाई के ऑस्ट्रेलिया था उन्हा तवज्जो करना कि पैसा रही मुनन उन्हाई ये कि अलमदार रोड महदूद शुदा रही है. जवान्हा दराव आरसी का रही है, जवान्हा दराव ज़्यादा शुदा रही है व खानहा आबाद शुदा रही है. जॉइंट फैमिली खुशी मुश्किलात इजाद मुना दराव दमनी फैमिलीज़ व फैमिली इशूज़ दराव ज़्यादा शुदा रही है. लिज़ा खानहा बसियार कम است. ये एक तरफ از دیگر طرف अगर तोख कनी प्रॉपर्टी माफिया के खुदा इनारा दिगा इंसाफ भी व हिदायत कने अवलियार बसियार बाल बुर्द 3 करोड़ 4 करोड़ रसीदा व एक आम आदम के नौकरी सरकारी नौकरी दश्ता बाशा वो एच वक्त हम साहिब खाना नमुशने. लिज़ा ये हम एक प्रॉपर्टी माफिया एक मसला ईजाद का वाक़ियन कि माँ चंदीन बार गोश गुजारी शुमू मरदूम अजीज़ कदूम लिज़ा कोयटा महदूद है. लिज़ा माँ गुजारिश शीर मुनम कि अजमजी गुफ्तुम के ऑस्ट्रेलिया वाला उन्हें की पैसादार است आहिस्ता आहिस्ता बायन तरफ तेल गुदाम बसियार अपॉर्चुनिटी است तेल गुदाम की मो ये इलाक़ा जायदाद बेखरी व अजलियाज उसअत की भी दी अलमदार रोड रा व منطقه خود خوره بسیار زیاد ضروریه. اولیای ایلا با شاید ارزان باشه او اولی که دمنیه مریابات د قیمت د 2 کروڑ رسیده از اونها که زیاد ارزان است شاید دمزو 2 اولی خریده شونه. برحال باید جستجو کنه که دزی طرف شما باید توجه کنیم. علی پیر محمد روड بود یک زمان افغانا سودا مکدن بس دوباره اونا فهمیدن که نه باید مجاهدات سودا نکنی. متاسفانه اینجام از رگو قوم از موسوستی کردن و طرف پیر محمد روड کی باید کاسی تا کاسی را مورف گرفته نتونستک. امیتر خودی علمدار روड را از منبرگاه پنجابیت تا هم میتونستک از رگو بگیره اونایی که مخیر افراد هستن نگرفتن. لذا آمدن کوشش کردن طرفی کو بورن و کورم که گرفتن اولیارم گران کردن. یک اولی ده سولی کرد ما روز یک امتر علاوال مقدم باور کو آدم ایران مشود 4 کروڑ مگفت درو قیمت چیره کو 4 کروڑ بیخی واقعا زیاد است. لذا باید ای سوچی جمعی و سوچی من حیث یک قوم مو باید منی خو پیدا کنی یک شعور پیدا کنی که موز لیاز جایدات باید بوری طرفی تا بعض ما منطقه بروری یک اپورچونیتی و یک گنجایشی کپاسیتی چی است که مو زمینار اینجی بگیری و بوری دیگه طرف بایپاسی تر پیش بوری خانه ها را بگیری. آبادی بارحال آینده زیاد شدنی است. مشکلات گفتم جوانت فیملی و یک بلوک دیگه مشکلات زیاد مشنه. لیکن مسئله اساسی که دمنی علمدار روड و منی بروری باوجود از اینکه قیمتها بسیار زیاد است حال بروری هم قیمتها بسیار زیاد شده رهیه و اونجا تقریبا از کروڑ تا قبضه مشنه. اساسی مسئله آب است، مسئله گیس است، مسئله بجلی. در بروری خو بسیار زیاد مسئله بجلی زیاد است. باید ام پی ایس کی هر کس ام پی ایس تا اونجی و امنایی که خود خو پیش مونه
اونا باید این مسئله اساسی را باید حل کنه، مسئله آب را باید اساسی طور پر حل کنه، ٹینکر مافیا را باید رایشی باید گرفته شونه، مردم خودشی باید بیدار شونه. یعنی یک مصیبت که ما مردم بیدار شونه، مردم از خاطر بیدار نمیشنه که از استرالیا پیسه مایه بس او هر کس بری خود 2 ٹینکی 3 ٹینکی 4 ٹینکر والار دعوت کوی مونه و قرار خانی خواهش پوره پیسه هم که است از استرالیا درون مایه. لذا غریب طبقه مشکلات را برداشت می‌کنه. در بعضی علاقه‌های بروری اصلا آو نی الان که بروری بسیار از مریابات کده جمعیت چی بسیار زیاد است، کاروبار زیاد خوب شده، دکانات زیاد است، لیکن اساسی چیز بنیادی چیزی که آو بجلی گیس است طرف از این چیز توجه نمیده. لیکن اگر مو یک دوراندیش باشی من حیث القوم سوچ کنی، مو باید طرف از این چیز توجه بده که کویته خوشسالی است، مسائل ازی آو خو گفتم روز بروز سخت‌تر شده رهیه. مو باید سوچ کنی بوری طرف کراچی، طرف سند بوری، طرف اسلام آباد باید بوری، خانه ها را باید اونجا بگیری. امی خانه ای که پراپرٹی مافیا که اینجا 3 کروڑ 4 کروڑ اولیا را ارزان میگیره و گران سودا مونن که اینا را خدا خیر نده. امی پیسه را مو در کراچی 2-3 فلیٹ انسان خریده میتونه در با جایا که ما معلومات کدوم اگر اونجا البته امکان داره که گرانتر شده بوره. البته طرفی حسین گوٹ نمیگم، حسین گوٹ چون که امی مو مردم استه اونمونجی باز مو اولیار گرفته در حسین گوٹ در کروڑا روپیه رسنده. الان که حسین گوٹ بسیار مردارترین جای است، یعنی کثیفترین جای، میله بسیار، لیکن مو مردم امو اونجا هم اولیار بال برده. لذا باید طرفی از این چیز مردمی از مو توجه کنه که مو آیسته آیسته طرف اسلام آباد جایداد بگیری، مو آیسته آیسته طرف کراچی جایداد بگیری. کراچی برحال یک شهر تجاری است و اینجا کس گشنه نمونه و کاروبار تو رو میلاو میشه، نان بسیار بعض اوقات ارزان هم تو رو میلاو میشه، تو زندگی خود یعنی چلانده میتونی. لیکن در کویته مسائل سیالداری، مسائل های پیسه استرالیا، یک بلوگ از این مسائل ها در زندگی مردم را توازن شده خراب کده و غیر متوازن کده که مو باید طرف از این چیزم توجه کنی. امیدوارم که کدمزی ریزه ریزه گبها که ما در خدمت شما گفتم مو بوری به طرف یک سوچ اجتماعی و یک شعور اجتماعی منی مو پیدا شونه که قوم خربو بری طرف یک بهتر زندگی. لیکن همینجی متاسفانه مو توق منی که قوم پرستا اونایی که ادعای قومیت مونن، ادعای آزرگی بودن مونن که مو کیست یک آزره، اینها 35 سال که قوم خیانت کردن و قوم را در مسائل های مشغول کردن، مسائل های سرزناره که سرگرم کردن که هیچ درد بخوری از این جوانها یا قوم نبوده. اینها 2-3 تاپیک را در مختلف کرایسیس ها، در مختلف واقعات اینها همیشه بال کردن. مسئله ایران فوبیا است، ایران، مسئله 6 جولای و مسئله یوم القدس که دمزی لبترایی داستان ها و قصه ها مردم را مشغول کرده و اساسی چیزهایی که مردم به طرفش توجه کنه طرف از مردم را متوجه نکده و همزی خاطر پس پوش امکان داره که پراپرٹی مافیا به وجود آمده باشه، ٹینکر مافیا به وجود آمده باشه و از این طریق قوم را نابود کده و نابود درو مونه. شما باید بیدار شونی و طرف سرنوشت خوره در دست از خود بگیری، سرنوشت از خود خوره، آینده از خود خوره در دست جوانهایی بدی، در دست افرادهایی بدی که اونها واقعا قوم را به طرف صحیح دایرکشن ببره. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.